حسینی هستم و این پلیتیک است ملت. برنامه برای نسل حسن و بعد از حسن که پشت گود نشسته است و به شما میگوید که لنگش کن. آقا ما این هفته قصه تکراری داریم ولی این مقصر ما نیستیم. داستانی که میخوایم براتون تعریف کنیم بافت دراماتیکش تکراریه ولی شخصیت‌هاش هر سال عوض میشه. از کجا شروع کنیم؟ روحانی. البته من فکر نمی‌کنم فردی به خاطر البته من فکر نمی‌کنم فردی به خاطر روزنامه نگاری یا به خاطر فعالیت رسانه‌ای دستگیر شده باشه. خب این چند وقت پیش بود آقای روحانی ادعا کردن در ایران خبرنگار زندانی نریم. هفته گذشته معاون فرهنگی قوه قضاییه گفت آزادی جیسون رضاییان قریب الوقوع نیست. جیسون رضاییان کیه؟ دزد قاتل جانی اسیدپاشی که کی بابک زنجانی نکنه؟ به گفته خود آقای معاون فرهنگی در خبرگزاری فارس ایشون خبرنگار هستند. حالا کی هستی خبرنگار زندانی که نداریم تو ایران؟ جیسون رضاییان خبرنگار واشنگتن پست 31 تیر ماه دستگیر شده. در این 4 ماهی که وقت داشتن پروندهش تکمیل بشه هیچ جرمی نتونستن از توش در بیارن. 4 روز بعد از دستگیری رئیس کل دادگستری تهران هم گفت که پرونده در مرحله تحقیقاته. خبرگزاری مهر 1 ماه بعد از دستگیری یعنی 2 ماه پیش هم آقای سخنگوی قوه قضاییه تقریبا همونی رو گفت که معاون قوه قضاییه الان داره میگه. اینا که میگن ما خبرنگار زندانی نداریم بعد میگن ما خبرنگار در زندان داریم فلان. یا ما اصلا اولا این یک بام و دو هوا رو نمیفهمیم. چیز عجیبی البته نیست چون کلا در قوه قضاییه یک سری پرونده ها هست که همیشه در مرحله مقدماتی میمونه. مثل چی؟ پرونده مفاسد اقتصادی دیگه، اسیدپاشی دیگه، بورسیه های غیرقانونی دیگه، تا نباشد چیزکی روزنامه های امنیتی نگویند چیزها. 3 ماه بعد از بازداشت میگویند هنوز داریم تحقیق میکنیم. اون موقع 2 ماه قبل یعنی دقیقاً همون موقعی که آقای ایجی اعلام کرد اتهام این خبرنگار امنیتی بوده است روزنامه وطن امروز یک مقاله چاپ کرد با عنوان جیسون به ساز که میرقصید. بعدش هم انگار که ورق به ورق برگه های بازجویی رو کپی کرده باشه اومد یه سری اتهام زد و همه مشکلات جهانی از جنگ جهانی دوم تا کاهش نژاد شیر در آفریقا و کاهش جمعیت در آنگولا و یک سری چیزهای کاملا مرتبط به کار خبرنگاری آقای رضاییان رو بهش نسبت داد و از جمله گفت که جیسون رضاییان و تیم همراه وی بر اساس اسناد و شواهد موجود در فضای مجازی به علت مدیریت کارگاهی که کلیپ مسئله داره هپی در ایران بازداشت شدند. رضاییان البته این همون اوایل پرونده بود. اتهام‌ها سبک‌تر بود، پاپ بود، کول بود، هیپستر بازی بود. ولی خلاصه شما وقتی 2-3 ماه اون تو بمونی کلاس کار میره بالا، اتهام‌ها میشه امنیتی. اینم جوادشون به اون در کارهای دست داشت که فراتر از روزنامه‌نگاری بود. خب این یعنی چی؟ میفرمایند خب این یعنی چی؟ خب این یعنی درگیر شدن در فعالیت‌هایی که امنیت کشور رو به مخاطره میندازه. حالا باز خوبه تو مرحله تحقیقاته و هیچ جرمی توی این 3 ماه مطرح نشده ولی روزنامه‌نگاری که برای فارس و کیهان و باشگاه خبرنگاران جوان و 23 اینا ننویسه یعنی داره یه جوری امنیت کشور رو خطر میندازه. چون امنیت کشور سالهاست در وضعیتیه که مثلا با کاغذ و لیوان و خودکار و لپتاپ و یه برنامه تلویزیونی تا مرز سقوط میره. ظریف کجایه؟ ظریف چی میگه؟ مشناسش نمشناسش؟ میفرمایند ظریف کجایه؟ ظریف چی میگه؟ مشناسش نمشناسش؟ من جیسون رو خبرنگار خوبی میدونم که گزارش‌های خیلی مؤدبانه و شایسته‌ای در مورد ایران نوشته تو سالهای گذشته. همونطور که شما میدونید هم من برای واشنگتن پست نوشتم هم رئیس جمهور سال پیش مقاله‌ای برای واشنگتن پست نوشت. President حتی wrote for Washington Post as you know. هم آقای ظریف هم حسن آقای president
هر دو برای همون جایی که آقای رضاییان می‌نوشته نوشتید. خبرنگار خوبی هم ایشون میگه بوده، مطالب مؤدبانه هم نوشته. خب این خیلی امنیته، اما حالا چرا یه کاری نمیکنه بچه بیا بیرون؟ اون الان در مرحله بازجویی، خانواده‌اش اجازه داشتن باهاش ملاقات کنن، همینطور با وکلای خودش ملاقات داشته. این بنده خدا وکیل نداره، مملکت قانون داره. وکیل ایشون که میگه اجازه نداشته موکلش رو ببینه و این کار غیرقانونی. ساله نیکبخت با درخواست وکیل برای قبول پرونده اجازه نظام و ما هم نمیدونیم این آقای ظریف چرا به خبرنگاری غربی میرسه. آقا یه ماله برام داره شت لخش تو لخ صاف و صوف چالای این دستگاه قضایی رو پر کن فلان کن. یه جورایی بعضی وقتا میشه سخنگوی، به جای وزیر خارجه میشه سخنگوی قوه قضاییه. طرف درگیر قتل زنجیره‌ای بود، باجویش زیر یه ماه طول کشید. اینم چند تا از مطلب حالا از جیسون رضاییان. واشنگتن پست: سرمایه‌گذاران غربی آماده بازگشت به ایران میشوند. یا مثلا واشنگتن پست این آقای رضاییان نوشته گردشگری شگفتی موفقیت آمیز اقتصاد ایران، بچه مثبت بوده یارو. تهرانی ها به همبرگر فروش های سبک آمریکایی هجوم میبرن. یا اینکه ایرانی ها شاهد بهبود وضعیت اینترنت خواهند بود. اینم یکی دیگه، هیجان ایرانی ها برای بازی مورد علاقه آمریکایی ها. این که خوب میگفته همه. ظاهراً مشکل این نیست که شما چی می‌نویسی، مشکل اینه که اصلا داری می‌نویسی. مشکل نیست که داری کار تا چارچوب قوانین ایران انجام میدی. مشکل اینه که شما به عنوان خبرنگار همیشه تومه خوبی هستی برای شاخشونه کشیدن تو دنیا برای آقایون. یا نه آقا برای ما خیلی جالب شد. کیه آقای جیسون؟ مادرش آمریکایی، پدرش مذهبی، بچه مشهد. دمش گرم، همشهری ما یکی. همشهری شما. سال 85 بلند میشه میره ایران. وقتی برمیگرده یه فیلم میسازه اونا بین دو دنیا، میره مشهد. بله. بعد میره زیارت اتفاقا. بعد میره اصفهان. چند سال بعدش میره حاجی میشه مکه. بعد خدمت شما عرض شد که بعد دوباره برمیگرده ایران، میاد ازدواج میکنه با یه خانمی دیگه، میمونه اونجا، موندگار میشه. بعد باباش فوت میکنه دیگه، میگه موندم دیگه، موندگار شدم، کارم داشته. تو روزنامه واشنگتن پست گفت من میمونم دیگه. بعد 30 تیر ماه ریختن خونه، گرفتنش، با زنش دستگیرش کردن. بعد زنش رو 2 ماه تو سلول انفرادی نگه داشتن. بعد خودش هم هنوز زندانه. تحقیق کردن یه عالمه زنش رو، الان زن بیچاره ترسید میتونه حرف بزنه اصلا دیگه. این چی نمیگه. خیلی ما رو چیز کرد، احساساتی ما کرد. اینه که بچه مشهده خیلی ما رو چیز کرد. اگه یک هوایی داشته باشه چیه باز نه. الان اگه ایشون اختلاس کرده بود 3 میلیارد 2 روزه وثیقه گوشت آزادش کرده بودن. ولی یک اتهام امنیتی مهم داره الان ایشون، چون خیلی خودمونی شده و فکر میکنه که ایران خونشه. میری عاشق ایران هست. این خیلی اتهام امنیتی عجیبیه. ما نمیگیم، خودش به خبرنگار CNN انتونی بوردین درست چند هفته قبل از دستگیریش گفت تو دربند. اینجا رو دوست دارید؟ خوشحال هستید؟ ببین من الان بعد از 5 سال بودن تو ایران دلم برای خیلی چیزا تنگ شده. مثلا برای رفیقام، برای اینکه با اونا غذای مکزیکی بخورم، بعضی نوشابه ها رو بنوشم و یه جاهایی سر بزنم. اما من عاشق اینجام، هم عاشق هم متنفر. اما اینجا خونه منه. اینجا به خونه من تبدیل شده. تا اینجا که چند تا اتهام فقط من میتونم بشمارم. اول اینکه ایشون عاشق ایرانه، این خودش اتهام امنیتیه. ایران خونه خودش اینه امنیتی فلان. بدتر از همینه که خوشبینه. بفرما خوشبینه. در مورد آینده خوشبین هستی؟ بله، به خصوص اگه توافق هسته‌ای بالاخره صورت بگیره. در واقع خیلی خوشبین هستم. زنش خوشبینه. اینا همه جاسوس بودن ملت. اون جیمز باند بود اونجا تو دربند نشسته بود. اینم زنش که راجع به آینده ایران خوشبین بود. ما مردیم آقا. این دستگاه اطلاعاتی ایران یه بار یه جاسوس واقعی نگرفت ما بگیم دمش گرم. ما از خدا میخوایم یه برنامه درست کنیم اینجا بگیم آقا جیمز باند در ایران دستگیر شد. چه حالی میده. خیلی حال میده. خیلی قصه جالب برای ما خواهد بود. ولی نشد اینا یه بار یه جاسوس بگیرن. هر کی انگلیسی بلده تو دربند درکه میگم اسمت چیه؟ جیمز. بابا اسم این یارو جیسونه. جیمز باند یکی دیگه است. بابا حالا تهش چی میشه؟ تهش این میشه که یه چیزی مثل خبرنگارای 2 ملیتی دیگه که در این سالها
دستگیر شدند. مثل کی؟ رکسانا صابری. I'm Roxana Saberi, an American journalist of Iranian and Japanese descent. One demonstrator was killed in the southern city of Shiraz. Many of these women feel their voices haven't been heard and they feel it doesn't make In 2003, I moved to Iran to work as a foreign correspondent. رکسانا صابری 3 ماه و نیم زندان موند. بعد گفتن باید اعتراف کنی جاسوسی، اگه اعتراف نکنی 20 سال نگه می‌داریم. دیدن طرف اعتراف نمی‌کنه، 8 سال زندان دادن. وقتی صدای دنیا در اومد آزادش کردن به یک دلیل خیلی ساده، چون اتهامش هیچ مبنایی نداشت. این که خیلی نامردیه که. بعد از انتخابات سال 88 مازیار بهاری رو گرفتند، خبرنگار نیوزویک. 2-3 ماه زندانش کردن. بعد از کلی آزار و اذیت آوردنش جلوی دوربین بدون اینکه جرمی مرتکب شده باشه. اعتراف اجباری ازش گرفتن، پخش کردن. چرا؟ چون خبرنگار نشریه آمریکایی بود و باید یک نقشی رو در بحبوحه بحران سال 88 بازی می‌کرد. چه نقشی؟ خودش الان میگه. آقای مازیار شما چی فکر می‌کنید؟ من فکر می‌کنم که دولت ایران مطابق معمول سناریویی حاضر و آماده داشت و تنها به دنبال بازیگر برای ایفای نقش در آن سناریو بود و همین دلیل دستگیری من بود. در آن زمان من خبرنگار مجله آمریکایی نیوزویک بودم و برای رسانه‌های غربی فیلم می‌ساختم. مطابق سناریوی آماده شده من باید نقش مأمور رسانه‌های غربی در اغتشاشات داخلی را بازی می‌کردم. مازیار بهاری هم آزاد شد. بعد اومد یه فیلم ساخت به نام اعترافات اجباری و نشون داد که چه بلای سر خبرنگارها یا فعالان مدنی سیاسی میاد تو ایران. سریال تکراری با سناریوی تکراری تکرار شد. یک خبرنگار ایرانی که برای روزنامه‌های غیر ایرانی کار میکنه رو میگیرن، میندازن انفرادی، بعد میان میگن جاسوس گرفتیم، طرفو به حد مرگ میرسونن که اعتراف اجباری کنه. بعد به خاطر فشارهای بین‌المللی و بیگناه بودن طرف آزادش میکنن. خبرنگار بیچاره با روحیه در و داغون میاد بیرون، زندگیشو کتاب میکنه و یک بار دیگه آبروی قوه قضاییه ایران در پیش چشم دنیا میره. در مورد مازیار بهاری اینجوری میشه که جان سوارد استاد ماست از زندگیش فیلم میسازه. فیلمش هم همین امروز میاد بیرون به اسم گلاب. این فیلم رو ما به شدت توصیه میکنیم که آقای لاریجانی، اژه‌ای و آقایون بازجو همگی بشینن به صرف تخمه، آجیل و پفک ببینند. گلاب به کارگردانی جان استوارت. The CIA, Newsweek, MI6. You will tell them nothing. There's nothing to tell. Where's Anton Chekhov? Anton Chekhov? The playwright? You tell me. It is you who has listed an interest of him on Facebook. Answer the questions! You must not just take his blood. You must take his hope. Your wife will never see you again. Your child will never know you. Fight, Ozzy. Use your freedom. Use their weakness. What are you doing? They locked you up, but you're still free. In their hearts, they know they cannot win. ما نادانیم، ناآگاهیم، سوال داریم. هفته پیش 32 تا نماینده مجلس جمع شدن، طرح نوشتن، قانون کنن که اگر کسی سگ رو در خیابان بگردونه 74 ضربه شلاق بهش میزنن. پیرو این خبر یک سری سوال‌ها برای ما ایجاد شده که ما اینجا میپرسیم. پدر من همیشه میگه آقا نمیدانی، ناآگاهی بپرس پسرم. منم الان دارم میپرسم در محضر شما. آیا نگه داشتن سگ جرمه؟ آیا خرید فروش سگ جرمه؟ آیا حمل و نقل سگ آیا سگ آلت قتاله است؟ من که تا حالا نشدم کسی مثلا به خاطر اینکه سگ خرید و فروش کرده مجازات کنم. پس داشتن سگ و خرید و فروشی اینا جرم نیست هست؟ یعنی مثلا شما میتونی سگ داشته باشی ولی نمیتونی همون سگ رو ببری خیابون. میشه مثلا یکی به من بگه فرق سگ با مثلا کبوتر، گوسفند یا مثلا بلبل اینا چیه؟ مرغ عشق. مجازات کسی که سگش رو میبره بیرون مثل اینه که اگه کسی مثلا به گوسفندش علف بده بگه بابا مثلا بخواب، بعد بگیرنش شلاقش بزنن. یا اگه کسی مثلا به کبوتر یا بلبلش غذا بده بگن آقا چون کبوتر مجازاتش صاحب مثلا کبوتر اینو شلاق. این میشه شدنیه. سوال من اینه شما اگه به کبوتر حرم دونه بدی باید شلاق بخوری؟ به کجا میخوام برم؟ به اینجا که آقا فرق سگ با این حیوانات دیگه چیه؟ یعنی ممکنه اصلا یکی بگه که فرقش اینه که سگ نجسه.
اگه سگ نجسه، پس این سگای پلیس ایران یا سگهای زنده یا به هلال احمر که خیلی خوب دارن میرن اون زیر میگردن آدما رو میارن کمک میکنن به انسانیت، فرقشون با سگهای خونگی چیه؟ چجوریه که سگهای پلیس که اندازه اتوبوس همراه برادران اندازه کامیون نجس نیستن و برادران نیروی انتظامی بغلشون میکنن، باهاشون دست میدن، مهربانی میکنن، با هم عکس میگیرن. این 4 تا سگ کوچولویی که پیش مردم زندگی میکنن نجسن. اگه سگای پلیس الحمدلله مشکل نجسیشون حل شده، آقا حداقل یه راهی این مردم نشون بدین که اونا هم ترتیب سگای خودشون رو بدن. آقا لامصب برای چی میزنی؟ خب درد داره نزن مرد حسابی. سگ چه کاریه؟ شب و روز شلاق. اگه کلا سگ نجسه که سگ پلیس هم نجسه. ولی به نظر میرسه کسی با نجس بودن سگ‌ها مشکل نداره. مشکل اینه که چرا بیشتر سگ‌ها رو این طبقه متوسط و این بچه پولدارا نگه میدن. در واقع چون کسی که سگ رو میگردونه لباس تمیز و خوشگل پوشیده و چرک نیست، به همین دلیل مجرمه. یعنی اگه مثلا یک کارتون خواب، مثلا آدم بی پول بیچاره کارتون خواب بغل زیر پلی جایی خواب باشه، سگم بغلش باشه، نه شلاقش میزنن نه سگش غیر خودی حساب میشه نه هیچی. در واقع صاحب سگی که مجرمه، نه خود سگ. مثلا اگه صاحب سگ مثلا بچه کشتی بیا با آبجیش هم بیاد تو خیابون مجرمه. حتی اگه تنها بیاد تو خیابون مجرمه. اگه بیاد مثلا به اسید پاشی اعتراض کنه مجرمه. اون که حتما مجرمه. سگم همراهش نباشه مجرم هست یارو همینطوری. آیا به این دلیل هر کسی سگ داره احتمالاً بچه پول داره؟ به این دلیل که سگ خونگی مظهر اشرافیته؟ چطوری یه سگ 2 میلیون تومانی مظهر اشرافیته ولی ماشین هامر و پورشه و ماتسراتی مظهر اشرافیت نیست؟ چجوری میشه که یه بچه خوشتیپ به خاطر یه سگ 2 میلیون تومانی میشه مظهر اشرافیت ولی مداحی که برای هر شب 2-3 میلیون تومان پول نه خونه میگیره جزو اشراف نیست؟ چجوری میشه که همه میلیاردرهای مملکت که طبقه اشراف کشور تشکیل میدن همشون الحمدلله جزو حزب الله هستن و هیچ کدوم مظهر اشرافیت نیستن، ولی 4 تا آدم که حیوونا رو دوست دارن اینا مظهر اشرافیتن؟ مگه میشه اشرافیت جرم نباشه ولی شباهت به اشرافیت جرم باشه؟ اصلا این قوانینی که مجلس وضع میکنه به چه درد مملکت میخوره واقعا؟ یه روز قانون می‌نویسن که نمیدونم از این بعد اگه دختر 18 ساله برای خروج از کشور باید میخواد بره بیرون باید 40 سالش باشه. هفته بعد تصمیم میگیرن دختری که تا 40 سالگی حق خارج از کشور نداره حق داره از 16 سالگی رئیس جمهور انتخاب کنه. یه روز قانون میارن که جلوگیری از بارداری جرمه. یه روز میان قانون می‌نویسن همسر مجدد اشکال نداره. پولشو بده حله. یه روز قانون می‌نویسن که آقا آپارتمان میلیون ها نفر از مردم محل رفت و آمد عمومیه. یه روز تصمیم میگیرن برای شلوار و ساپورت خانم ها قانون تعویض وضع کنن. هنوز قانون ملی شدن آپارتمان و خونه مردم و حمایت از برادران کتک بزن رو تصویب نکردن که یه دفعه 10 تاشون قش میکنن که جلوی سگ و گربه ملت. آقا بابا چه عجله‌ای داری؟ کجا داری میری با این طرح و قانونای بی‌مورد؟ یعنی اگه یکی به این فکر کنه که در این مملکت بردن سگ به ددر 74 ضربه شلاق داره، ولی اگر کسی اسید باشید تو صورت یک خانم یا زد توی گوش یک زن، اگه شوهرش واکنششون بده شوهره مجرم محسوب میشه. اینم لایف استایل زندگی مورد نظر آقای جواد لاریجانی که آداب داره. نظر جواد لاریجانی مثلا خوشحال هپینس در لایف استایل اسلامی آداب دارد. شما وقتی خوشحال هستید جیغ و عربده نمیکشید، این کار الاغ و حیوانات دیگر است. الاغ و اینا میگن که خوشحالن. 4 پاها وقتی خوشحال میشوند جفتک میاندازند. آیا ما باید اینطور رفتار کنیم؟ اگر کسی برقصه مثل الاغ جفتک انداخته، اما اگر کسی مثل اسپایدرمن مثلا از دیوار خونه مردم آویزون بشه داره با تهاجم فرهنگی غرب مبارزه میکنه. اگه کسی سگی رو که از وقت دنیا آمده گاز نگرفته کسی رو بیاره تو خیابون، مأمور پلیس پاچه‌شو میگیره درازش میکنن 74 ضربه شلاق بخوره. حالا آقای نماینده ملت یه بار سگی پاچه شما رو گاز گرفت، شما هم باید بری پاچه سگ و گاز بگیری. مرد حسابی قانون وضع کنی اینطوری. سگ به خدا آقا اسمش بدتر رفته، اخلاق داره بدبخت، وفا سرش میشه. اینی یکی به این نماینده ها بگه هر کی گفته اخلاق سگی بده خودش بده. شرق و شرق شمشیره، حلق و طلق هفتیره، شرق و شرق شمشیره، حلق و طلق هفتیره. مهمان این هفته شما در پلیتیک آقای منصور فرهنگ است. آقای فرهنگ نماینده پیشین ایران در سازمان ملل و استاد دانشگاه هستند.
در عمان آیه فرهنگ چه اتفاقی افتاد؟ تلاش گروه به علاوه 5 به علاوه 1 و ایران برای کسب توانایی به عهدنامه‌ای که برای طرفین قابل تحمل باشه ادامه پیدا کرد. ولی به نظر من هنوز به نکته مورد نظرشون نرسیدن. علتش هم اینه که ایران میخواد تا اونجا که امکان داره تأسیسات هسته‌ای خودش و غنیسازی رو ادامه بده و امریکا میخواد تا اونجا که ممکنه این توانایی رو به حد اقل برسونه. به نظر من از این که هر دو طرف میدونن باید در این چونه زنی به اون حد وسط برسن که قابل تحمله، این واقعیتی است که 1 سال گذشته راجبش تصمیم گرفتن. آیا این بی سابقه است در دیپلماسی بین‌المللی؟ در روابط بین‌المللی وقتی مذاکرات راجب تقابلات حساس وجود داره، حتی تا این مثلا اگر ما یادمون باشه موقعی که بین اسرائیل و مصر مذاکراتی برای خروج نیروهای اسرائیل از صحرای سینا وجود داشت و عهدنامه صلح تا آخرین لحظه و یا حتی موقعی که اسرائیل و اردن و همینطور موقعی که امریکا و ویتنام، از این نمونه ها در سراسر روابط بین‌المللی زیاد. پس عملاً هیچ اتفاقی در عمان نیفتاد، هم چانه زنی ها ادامه پیدا کرد و اتفاق جدیدی نیفتاد که ما بدونیم به شما بدونیم. هنوز نه، تا اونجایی که اگر اطلاعاتی که در دسترس عام باشه نه، ولی هیچ بعید نیست که نزدیکتر شده باشن به اون حد وسط مورد نظر. یه اتفاق جالبی که افتاد اینه که همزمان با این مذاکرات آقای خامنه‌ای خیلی در شبکه‌های اجتماعی خصوصا توییتر فعال بودن، همش توییت می‌کردن که چجوری باید اسرائیل رو نابود کرد و از این حرفا. نظرتون در مورد موضوع‌گیری اخیر چیه؟ همزمان یک گروهی از حاکمیت داره مذاکره میکنه بر سر یک مسئله مهمی مثل برنامه اتمی، همزمان با این آقای خامنه‌ای رئیس کل ملت و مملکت اون بالا وایساده و داره توییت میکنه راجع به اینکه چجوری اسرائیل، چرا این کارو میکنه آقای خامنه‌ای؟ اگر ما ساختار سیاسی و رقابت‌های قدرت در ایران درک بکنیم این موضوع قابل فهمه، نه در چارچوب دستیابی به عهدنامه جامع و مشترک و یا منافع ملی ایران، بلکه دستیابی به روابط و به طور کلی رقابت‌های درونی داشتیم. برای اینکه ایران میخواد عهدنامه‌ای رو بهش برسه که برگرده بگه ما به حد اکثری خواست خودمون رسیدیم و در برابر آمریکا تمکین نکردیم و کوتاه نیامدیم. خامنه‌ای در ایران رهبر بلا منازع به این معنی که کلام او کلام آخر باشه نیست. اگر ما به اوضاع احوال ایران توجه بکنیم صداهای متنوع و در ایران شنیده میشه. بنابراین خامنه‌ای در ضمن اینکه تشویق میکنه که وزیر خارجه ایران به مذاکره ادامه بده، رفتار و کرداری داره که به اون طرف هم بگه که ما در این مذاکرات کوتاه نمیایم بلکه میخوایم به خواست خودمون برسیم. این بازی دو جانبه پیامد رقابت‌های قدرت و عدم وجود قدرت بلا منازع در رژیم ایرانی. پس شما اعتقاد دارین که آقای خامنه‌ای حرف آخر رو نمیزنه؟ چون می‌سری برداشت‌ها بر این اساسه که آقای خامنه‌ای مثل آقای خمینی توانایی حرف آخر زدن رو نداره و شما فکر می‌کنید که آقای خامنه‌ای نیست که حرف آخر راجع به برنامه اتمی قرار بزنه؟ آقای خامنه‌ای حرف آخر ولی مهمترین حرف رو میزنه. حرف آخر به این معنا که اگر گروه‌ها و عناصر و جناح‌های دیگه مخالف باشن ساکت میشن، نه، ولی به این شکل برای اینکه بخش قابل توجهی از نخبگان سیاسی و اقتصادی رژیم ایران، خصوصا گروه‌هایی که در این 35 سال سرمایه‌داران بزرگ شدند، اینها علاقه‌مند به ایجاد رابطه عادی تجاری و اقتصادی با جهان غرب هستند. حتی در درون سپاه پاسداران گروه‌ها و عناصری هستند که در اون طریق فکر می‌کنن، یا روحانی یا ظریف و غیر ذلک. بنابراین در درون این رژیم در چارچوب دفاع و تحلیل منافع خودشون بینش‌های متفاوت وجود داره. خامنه‌ای می‌خواد بین این دو بینش
نوعی آشتی ایجاد بکنه که به قول معروف ایرانی‌ها نسیخ بسوزه نکنه. موفق شده؟ هنوز نه. یه نامه نوشت آقای اوباما، وال استریت ژورنال چند روز پیش نوشت، یه نامه نوشت آقای اوباما به آقای خامنه‌ای. فکر می‌کنین که این نامه چقدر کمک کرده؟ چی نوشته آقای اوباما تو این نامه؟ به احتمال قریب به یقین اوباما داره به ایران میگه که اگر در رابطه با مسئله هستی نگرانی‌های بین‌المللی رو رفع بکنین، از نظر اقتصادی و امنیتی میتونه به نفع شما تموم بشه. آقای اوباما شما فکر نمی‌کنه؟ ایشون فکر می‌کنه که اون حاکم بلا منازع است و بر همین نامه نوشته به اون. میدونه که قوی ترین مرد ایرانه و میدونه که اگر یک نفر باشه که موضع او بیش از هر فرد یا گروه دیگری روی تصمیم ایران مؤثره، این خامنه‌ایه. ولی اون که خامنه‌ای در برابر رقابت‌ها و استکاک منافع مختلف چه نوع از ممکن اوباما آشنا نباشه، ولی برای کسی که خواهان حل و فصل این مسئله از طریق مسالمت جویانه است، کوشش اوباما قابل احترامه. آقای فرهنگ، دو تا سناریو وجود داره. یک، توافق صورت میگیره، دو، توافق صورت نمیگیره. شما من بگید که آقا این توافق امروز صورت گرفت، نشستن امضا کردن، آقا ما تموم شد، ما توافق کردیم فلان. چه خواهد شد روز بعد از زمانی که توافق صورت بگیره تا زمانی که خانوارهای ایرانی تغییرش رو در جیبای خودشون احساس کنن، چقدر طول میکشه؟ حداقل 2-3 سال طول میکشه، حداقل، و شاید هم بیشتر. به این دلیل که تعهداتی که ایران میده برای اجرای مفاد مختلف این عهدنامه، اینا به مرور انجام میشه. یعنی کم کردن توانایی ایران در غنیسازی اورانیوم و در برابر این اقدام ایران در اجرای تعهدات خودش، امریکا به طور تدریجی و گام به گام تحریم ها رو ملغنت لغو اول نمیکنه، بلکه به حالت تعلیق در میاره و در اینجا یک اختلاف اساسی است. لغو کردن تحریم ها یعنی اگه دوباره بخوان وضعش بکنن، باید برگردن به شورای امنیت یا کنگره آمریکا یا اتحادیه اروپا، ولی ملغا کردن اونها یعنی فعلا مسکوت گذاشتن. و اوباما رئیس جمهور آمریکا این قدرت رو داره که برای مدت 6 ماه این تحریم ها رو به حالت تعلیق در بیاره و در این مدت بازرسان بین‌المللی که گزارش میدن و دسترسی بدون قید و شرط و بدون چون و چرا به تأسیسات هسته‌ای ایران دارن، هر چقدر که گزارشات اونها نشون بده که ایران به تعهدات خودش عمل میکنه و هیچ نوع ابهامی وجود نداره، گسترش لغو کردن این تحریم ها گام به گام بیشتر پیش میره. آقای فرهنگ، آخرین سوال من اینه که کنگره آمریکا اکثریت جمهوری خواه تونستن که کنگره رو به دست بیارن و این با دولت آمریکا که دموکرات هست در منافاته. چقدر فکر میکنید که اگر این توافق صورت بگیره، کنگره که همیشه مواضع تندی در ارتباط با ایران داشته، این جمهوری خواه مواضع تندی در ارتباط با ایران داشتند، بتونن که مانع بشن از اینکه در اون 2 سال باقی مانده که فرمودید که تغییرات امکان داره صورت بگیره، اون تغییرات واقعا صورت بگیره؟ چقدر کنگره اعمال خواهد کرد؟ مواضع تند کنگره یک انگیزه نداره. حداقل میشه راجع به 2 انگیزه متفاوت صحبت کرد. یکی گروه ها و عناصری هستند که 100% خواهان حل و فصل مسالمت جویانه این مسئله و حمایت از گزینه دیپلماسی اوباما هستند، ولی میگن هر چقدر که ما ایران رو تهدید بکنیم و فشار بیاریم در این چونه زنی ها میتونه کمک بکنه به انعطاف پذیری ایران. یه عده اونا هستن که اگر عهدنامه امضا بشه و مورد قبول دولت اوباما قرار بگیره، این گروه از نمایندگان کنگره یا سناتورها به احتمال قریب به یقین حمایت میکنن و همینطور اکثریت بزرگ تحلیلگران آمریکا. ولی گروه ها و عناصر دیگه هستن که معتقدن زیربنای تأسیسات هسته ایران باید به کلی از بین بره و ایران به هیچ وجه توانایی غنیسازی اورانیوم نداشته باشه، فقط در اون صورتی که ما حاضر به لغو تحریم ها هستیم. اونها مخالفت خودشون رو ادامه میدن، ولی من فکر میکنم که اگر عهدنامه به توافق برسن، به این دلیل که اکثریت بزرگ مردم آمریکا خواهان حل و فصل دیپلماتیک این مسئله هستند، کنگره نمیتونه جلوگیری بکنه از اجرای اون، خصوصا اگر با گذشت زمان بازرسان آژانس بین‌المللی گزارش بدن که ایران به تعهدات خودش عمل کرده. خیلی تشکر میکنم آقای فرهنگ. مرسی. این برنامه ما بود. خیلی ممنون از شما که تماشاگر این برنامه بودید. شنونده این برنامه در رادیو فردا. این آدرس توییتر من هست @کامبیز حسینی، یعنی هم فیسبوک
facebook.com/کامل حسینی. من کامل حسینی هستم. شما برنامه پلیتیک رو تماشا کردید. فردا 8 صبح تهران این برنامه از همینجا تکرار میشه تا هفته دیگه 10 شب تهران و پلیتیکی دیگر. هوای بغل دستی تو آقا خانم داداش دوست عزیز داشته باش که خبرهای خوبی در راه است.